آقا پشمان بگو، بعد بگو ما دیشب اومدیم. بودیم فهمیدیم که عمو سلیم چی میگه. اگه تمرین‌ها رو شروع نکنیم تمام زحمت‌هایی رو که کشیدی نقشه براب میشه. باشگارم تخلیه میکنم. شما باید برگردیم به... از این ورا؟ خب برو اونجا، الان لباس عوض میکنم میام، برو اونجا.
میرم همین بقید زود برمیدم. همین بقید برم زود برگردم. محسن هست؟ بفرمایی. آقا محسن هست؟ باشگاه داره تعطیل میشه، پدر اهمیت نمیده. ما تمرین ها شروع میکنیم، ناراحت نباشین، تعطیل میشه. از فوت مادرتون خیلی متاثر شدم، هیچ کس انتظارش نداشت. هیچ کس جز خودش. مادرتون ماهیه رو خیلی دوست داشت. خداحافظ. خداحافظ. حسابی میفهمی تا مسابقات قهرمانی کشور چیزی نمونده، باید بر بچه ها رو از این ور اونور جمع کنیم دور هم تو باشگاه. میفهمی چند وقت گذشته رفته پشت سرش هم نگاه نکرد. میدونم کم برای نبود. آره ولی فکر نمیکنم. صحبت شم نکن، اصلی ساعت 6 تو میدون میبینمت. باشه، به فرض اینکه تمریناتم شروع کردی، فکر میکنی شانس قهرمان شدن داری؟ بابا تو که قهرمانی، این حرفا چیه؟ یاد نرا. ساعت 6 گیر نکنی. سلام آقا جان، خیلی نوکرتم. سلامت باشی. نمیخواستم اصلا تمرین بیام، چاره نبود. حاج محسن برگشته، باید جمع شیم دوره هم، بعدا کار باشگاه تمومه. حاج محسن هم که حاج محسن حرف نداره، ولی میگن تمرین نمیده، مثل که بل کرده. نه بل نکرده، زنش مریض شد، بعدم که میدونی ببینیم ما باشیم مثل سابق میشه، گردنمون حق داره. ارجمندی هم اینجا حتما تو تیمه، کم و کسری هم نداریم،
تمرین ها مرتبه، وسایل هم کافیه. آقا جمال هم یه قولایی داده، نمیدونم. انتظار زیادی از تو ندارم. یخته بیاین، اگه نشود حرفی نیست، مختاری و مقیمی هم میان. فردا منتظرم، اگه بیاین کار درست کرد. تش خدمت میرسیم. ازتون ممنونم، خیلی معرفت داریم. تا فردا خدا نگهدار. خداحافظ. آقا پشمان. سلام آقا پشمان. سلام ناصر خان، حالت خوبه؟ خسته نباشی. قربون تو، سلامت باشی. میگم اومدی با ما تمرین بکنی ها؟ نه، اومدم بچه‌ها رو ببینم. شیدم حاج محسن برگشته، سلام منو بهش برسون. حتما. خداحافظ. آقا پشمان. سلام، من علی دارابی هستم. شنیدم حاج محسن میخواد تمرین بده. اگه بشی منم میخوام بیام تو باشگاهش. تو حریف تمرین آقا ناصر نیستی؟ چرا؟ ولی اینجا فقط آقا ناصر و آقا ناصر. باشگاه که بلدی. فرد جمع میشیم. خیلی ممنونم. خدمت میرسی. سلام. سلام. یه ساعتی شیشه. بریم. کجا؟ بریم پلو مقیمی. به اون بیچاره دیگه چی کار داری؟ میدونی که اون زن و بچه داره، تمرین نمیکنه. مثل من تو که یالگوز نیست. میدونم. فعلا ازش میخوایم یه عدد بیاد باشگاه تا باشگاه راه بیفته. تازه واسه خودش هم خوبه. امان از دست تو. اگه گذاشتی مردم زندگیشونو بکنن. بیا بابا بیا. والا بلا من میدونم اون نداریم. چهار روز میاد باشگاه، یه خود تمرین میکنه. تازه باید خیلی هم ممنون باشه. میاد رو فرم دیگه. که اینطور اومده بود دهقانی و ارجمندی رو ببره سر تمرین. الان سلمان میاد خبر میاره. پس آقا محسن برگشته میخواد باشگاه رو راه بندازه. اون زاغول هم افتاده هلی. دوره آقا ناصر هم دیدش. سلمان اومده. چطوری؟ سامده. سلام خواهد. سلام. چه خبر؟ میانم میرن. چه عرض کنم؟ بچه ها رو وردار بگو سلیمو بندازن بیرون. یا گفتو گندم بزن درش این اعلامیه. فهمیدی چی گفتم یا نه؟ آخه همسایه ها. بشین. راحت نیست. تا اینو ببینن اجاره رو میدن. بشین. کار بدتر میشه. بگو نمیخوان اجاره بدن. یک کلام و سلام. میشینی تو معاملات ملکی زاغشون چوب میزنی، همسایه ها رو سننه. تو وکیل مالکی ناسلامتی. به کسی چه مربوطه؟ میتونی میزا و بچه هم باهاتن. مثل اینکه امروز هم قرار جمع شن. که قرار جمع بشن. چی میگی مهندس؟ والا این پسر پشمان خیلی روشو زیاد کرده. گفتم مهندس. میخوام بگم اینا فقط یه زبون حالشونه. کتک! تا کتک نخورن آدم نمیشن. اونش با من ترتیبشو میدم. هرمانی و کشور مال شازده است. هر کی بخواد جلوش از اندام کنه فعله. واسه حاج محسن و زاغول هم بد میشه. باید برن جلو بوخ بزنن. نیازی به اعمال خشونت نیست. به چند دلیل. یک، باشگاه مربی میخواد. دو، کشتیگیراش متفرق شدن. جمع شدن دوباره شون کار آسونی نیست. سه، محل باشگاه برای ادامه تمرینات مناسب نیست. برای راه اندازی دوبارش پول لازمه که پولی در بساط نیست. چار، اخلاص کلون، آخرشو بگو. حاج محسن مشکل داره. باید بکشیمش طرف خودمون. مثلا بشه مربی شازده. یعنی بخریمش؟ اگه بشه خیلی خوبه. اگه قبول کنه مسئله باشگاه و تمرینات خود به خود منتفیه. بشه خیلی خوبه ها آقا جمال. میشه و خوبه. فکر بکری کردی مهندس. بچه هاشم اینو ببینم ول میکنم. مغازه تنهاست، با اجازتون مرخص میشم. بهش زور بیار باشگاه و تخلیه کنه. تمام. با اجازه. سلام علیکم. سلام شازده پسر. اگه شما من شازده صدا نکنین اینا هم صدا نمیکنه. بچه راست میگه، خودم شازدت کردم.
میخوام قهرمان جهان واسط بیارم که قهرمان بشی. اون کوتوله مربیت تو یه کوچه دهم نمیشه، مال نیست، تلات مال خودمه. پسرم قهرمان، نوکرم قهرمان، روبرام میشه. مهندس اگه جفت و جور بشه یه دو خوابه پیشم داری. عکس میکنی نه؟ بریم خرید. کجا میری؟ بچه ها تو باشگاه جمع شدن، پشمان به خاطر شما همه رو جمع کرده، منتظرش شما برین تمریناتو شروع کنم. بی خود جمع شدن، لازم نیست کسی به خاطر من کاری بکنه. من به اون باشگاه نمیرم. مادر مادر راضی نیست. باشگاه کار مادر اونجا از بین رفت، یادت رفته؟ نمیتونم، نمیخوام. اون زن همه چیز من بود، زندگی من بود، تو اون باشگاه رفت. اصلا اینطور نیست، مادر مدت ها مریض بود، فقط نمیخواست شما بدونی. میگفت پدر تحملشو نداره. آخه پدر من قهرمان جهانه، چطور ممکنه تحمل مریضی زنشو نداشته باشه؟ آقا جون الان یک ساله که از فوتش میگذره، اون وقت شما یه گوشه نشستین و فکر میکنین؟ چطور چه میخواییم به این وضع ادامه بدیم؟ حفشا ولی مثل اینکه اون شما رو خوب میشناخت، خیلی خوب. حفشا زمدی میبینیم. سلام آقا محسن هستا؟ بله بفرم. بفرم. سلام داشت محسن خودم، همه آخرت باشه. سلام علیکم. ترسی دخترت دیدمش، زنده باشه. ناصر لایق شد، خودم ترتیبشو میدم، همه چی با من. چیه مرد؟ چرا دلخوری؟ رفت. خدا بیامرزتش، زن خوبی بود، ولی دیگه بسه. تا دنیا دنیاست که نمیتونی بشینی زانوی غم بغل بگیری. با من ناصر آماده آماده است، یه خورده تیزش کنی حتما قهرمانه. قهرمان بودی، قهرمان پرورم بشو. شاگردات هم که پخی نیستن، قرار مدارش هم هرچی خودت بگی. میدونم دست تنگه. مهندس اون کیفو بیار. نیازی نیست، خبر میدم. فکر میکردم خوشحالم میشی. خودتانی باشگاه که تعطیله، خوب فکراتو بکن، ولی زود. باید عرض کنم که آقا جمال درست میگن، این بهترین فرصت و شانس برای شما که همه متأثر شدن. خدا بیامرز خانم مهندس. دست راست سلام برسون، تحصیلات داره، سرش تو حسابه. بچهات خوبم؟ غلامتونم. آره این روزا خیلی گرفتارم، چیزی هم به مسابقه نمونده. تو فقط بگو آره. بیا پولی چیزی میخوای تعارف نکن. ما رفتیم، بریم. فاطمه خانوم به من گفت به شما بگم باباش باشگاه نمیاد. به من گفت باباش باشگاه نمیاد. نه خداحافظ. اه
داره تموم میشه. یه فکری بکنید آقا جون. دیگه بهمون سیام نمیدن. آقا جون به خاطر احترامی که بهتون گذاشتن برین باشگاه. آقا جمال برای چی اومده بود اینجا؟ اون معاملات ملکیه رو خریده اومده بود اینجا شما رو باشگاه رو بخره؟ بسیه پایه بسیه دیگه باشگاه سلام عمو سلیم، چطوری؟ خوبی؟ ها؟ این علیه، اومده با ما تمرین. سلام، حال شما خوبه؟ چه خبر؟ چی شده؟ سلام زوشلی، چاکرتم، حالت خوبه؟ مخلصم، خوبی؟ سلام علیکم، حالت چطوره؟ مخلصم، خوبی؟ حالت چطوره؟ خوبی که؟ سلام، سلام آقا محمود، چطوره دهبانی؟ قربانی، حالت خوبه؟ این علیه، مخلصم، اومده با ما تمرین کنه. به به، خیلی خوش اومدی. سلام آقا مقیمی. سلام، چطوره؟ شکرم، حالت خوبه؟ حالت چطوره؟ بذار معرفی کنم، این علیه، اومده با ما تمرین کنه. خیلی خوش اومدی. کارش هم حرف نداره. حاج محسن کو؟ نمیدونم، لابد اونجاست. پژمان چی؟ اومده. خب حالا چطوره؟ خیلی خوب کردی اومدی. بد برم. به به، همو سلیم، سلام علیکم. سلام. دکتر حاج محسن به همو سلیم پیغام داده که پدرش باشگاه نمیاد. من ازتون خواستم اینجا جمع شیم تا چند تا مطلب بهتون بگم. حاج محسن و آقا جمال واسه عضویت تیم ملی رقیب بودن، حاج محسن انتخاب شد و بعدم قهرمان جهان و باقیش هم که میدونین. آقا جمال دشمن شده، میخواد این باشگاه بسته شه، ممکنه مزاحم ما هم بشه. هر کاری هم میکنه. امروز هم دو تا از نوچه‌هاش مزاحم عمو سلیم شدن. دوشک رو میندازیم و با عمو سلیم شروع میکنیم. حاج محسن بفهمه میاد. اون رو دوشک بزرگ شده، چاره جز برگشتن نداره. من دیگه تو باشگاه نمیرم داداش، ما محضه گل روت اومدیم، یک هفته هم چشم باشگاه رو راه میندازیم. ولی کار آدم محسن بابا جون، اینشالله زن و بچه دار که شدین میبینیم. بودنشون گاهی آدمو کلافه میکنه، ولی نبودنشون آدمو دیوونه میکنه. بعد چه میدونم چند سال غم بزرگی. من که نمیتونم با این نیم وجبی ها تمرین کنم، باید یه چند تا از اون وزنای حسابی بیاریم تا تمرین ها بهتر بشه. یه مدت خودمون با عمو سلیم تمرینا رو شروع میکنیم، اینطوری باشگاه هم تعطیل نمیشه، درسته؟ حاج محسنم میاد، من که هستم، تو چی کار؟ آره بابا، معلومه که باهاتونم. یه بزرگتر باید مواظبتون باشه، اگه نباشه که نمیشه. پژمان کن، اونجاست. بریم. چقدر چیزی خریدی؟ اینقدر. یه هم نگفتی تاره خانم کیه آقا مامون؟ هر که میشینی هیک دور بیریزان. حالا چرا این لفه براق شدی؟ واسه امری خیر والای، یه جعبه شیرینی هم بسه. آره بابا جون، برو دست بردار. حالا جریان چیه؟ هیچی بابا، هیچ. خجالت نداره، مقیمی از خودمونه. میخوای بگم واسه دست بالا کنه؟ لازم نکرده، تو فکر خودت باش. لا اله الا الله. زحمت کشیدی. تو باشگاه میبینمت. قربون تو، خدافظ. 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 خدافظ.
خداحافظ. سلام بابا. سلام بابا. سلام بچه های گل خودم. قربون تو برم. چطوری؟ به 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 ماشالله همچین قبراق قبراق الحمدلله شکر نفسی میاد و میره حسابی سر حالی. آره سلام بچه. سلام یه نیم داشتی دیگه بیش بش کنی ها بریم بریم یارم کسی کنیم جانمی داشت بیا با ما فوتبال بازی کنید پس شما تیم ما باشین. ای باز اگه باز بده اونجا با هم کشتی میگرفتیم آن مونه چمنا. چقدر زود گذشت. از زمانی که ما بودیم بهتر شده. آره خیلی خوب بهش رسیدن. اون شب یادته؟ آره تا صبح نتونستم بخوابم. انگار همین دیروز بود. بیداری؟ آره من قابم نمی بریم بخوام صبح زود میرم دنبالت. نمیخوام نمیخوام برم. هیس همه رو بیدار میکنی. من نمیرم یا هر دومون یا من نمیرم. آقای مدیر میگه آدم های خوبی هن. میره توی خونه. خودت همش میخواستی. نه نه میخوام با هم باشیم. مگه چی میشد هر دومون میبردن؟ تو هم میای؟ آقای مختاری گفت تو فقط یکی میخواد. بیشتر جا ندارن. شاید آقای مختاری اجازه بده بعضی وقتا بیای همدیگه رو ببینیم. سلام. سلام. اینجا خوابگامون بود. یاد گذشته ها افتاده بودیم. گذشته ها گذشته؟ خسته نباشین. سلامت باشین. راستش خسته که هستم. الان با 20 تا بچه قد و نیم قد از موزه فرش اومدیم. شبم باید برم شیرخوارگاه کشیک. من میرم با آقای مدیر صحبت کنم. بعد میبینم اتون. پژمان بچه ها رو جمع کرده دوباره باشگاه را بندازیم. دیگه هر روز میریم تمرین. خوبه؟ میدونی یعنی چی؟ اگه تو مسابقات برنده بشیم میریم تیم ملی. باریکالله. مثل اینکه زیاد برات مهم نیست؟ چرا چرا؟ ولی راستش زیاد از کشتی خوشم نمیاد. مادرم امشب دعوتت کرده. خب چه خبره؟ یه جور جشن تولده. میای که؟ آخه کشیک دارم ولی اگه بتونم کسی رو جای خودم بذارم حتما میام. اگه نیای حسابی دلخور میشن. اونا تو رو از حالا عروس خودشون میدونن. یه کاری بکن حتما بیای. رفتی اونجا چیکار؟ بشین. سلام پدر. خواب بودین؟ نه. آره. سلام خوش آمدین. دواهاتون رو خوردین؟ آره فکر میکنم. خوبه باشگاه راه میندازین. منم سن و سال شما که بودم زورخونه می رفتن، میل می گرفتن، چرخ می زدن، این فرفره. ولی حالا اتفاقی افتاده. دشمنیه آقا جمال باج محسنه. می خواد پسرش قهرمان کنن. مزاحم میشن، درگیری بشه، باشگاه تعطیل کنن. جمال پول دارم شده درست. سلام مادر. سلام مادر. چه عجب پژمان جون. پس طاهره جون چرا نیومد؟ بهت گفتم بگو. اونجا بودیم صحبت کردن. فکر میکنم حتما بیان. بله ممکنه بیاد. بیا خانم برو بیارش. باش بخور. خیلی ممنون. قبل از رفتنم
میخوام اول داماد بعد عضو تیم ملی ببینمت. سلامتی شما برای من مهمتره پدر. میدونم پسرم، میدونم، ولی هیچکس اولادی مثل تو نداره. ما که ازت راضی هستیم، خدا ازت راضی باشه. بفرمایید. مبارکت باشه پسرم. وازش کن ببین خوشت میاد. متشکرم. رنگش که بد نیست. انشالله لباس دامادی. دستتون درد نکنه. خیلی ممنون مادر. ببینم اندازته. یه خود بیا پای مادر. برگ سبزی صوفیه اندازته درست. رنگش هم چقدر بهت میاد. 17 سال پیش یه همچین روزی محمود واسه ما متولد شد. دستتون درد نکنه. مبارکت باشه. مبارکت باشه. محمود جون شیرینی تعارف کن مادر. چشم. خیلی ممنون. ایشالله شیرینی عروسی تو بخوری. متشکرم. بله، حالا دیگه دور شما جووناست. ما که دیگه ازمون گذشت، باید فکر زندگی شما بود. کردم. روبرا شد. اینجا جمعن. همشون تو باشگاه هستن. حاج محسن؟ نه قربان، حاج محسن نیست. کشتیگیرا هستن. مهم نیست. بدون اون نمیشه. باشه. ولی چشاتو خوب باز کن. تماس بگیر. نه کاری ندارم. اینو بگی دستت. سلام بابا. داری رو می آیا؟ دلاتون مربی. دیدمش. بجون، بجون. حتما. بده. خدافز. چطوری؟ خوندشو بکش. باری کردن. دیدی میرزا، عشق کردی؟ این کارش درسته.
شاید نتونم تو مسابقه شرکت کنم. مطلب به این سادگی رو نمیفهمی؟ نمیفهمم یعنی چی؟ بگو ببینم چه برگه شده. گفتم شاید نتونم تو مسابقات شرکت کنم. واسه من لده اصول در نیار. من تو رو بهتر از خودت میشناسم. بگو ببینم چه مرگت شده. همین که گفتم، خودت که پدرمو دیدی، خیلی مریضه. بی خود سر من شیره نمال. میدونم دنبال بهانه داری میگردی. واسه اینکه میخوای شانس بدی به من. میدونم. چرا عصبانی میشی؟ اصلا این حرفا نیست، نگران حال پدرم هم همین. واسه میخوام باهات حرف بزنم. از من دلخور نباش. قهرمانی تو واسه حاج محسن، فاطمه، جدی میگم، خیلی مهمه. تو خیلی چیزا به من دادی. قدیمی های پرورشگاه میدونن. طاهره میگفت تو خودتو کنار کشیدی تا منو ببرن. من پدر مادردار شدم، خیلی مدیونتم. برام برادری. غلطی میکنین؟ تو جاسوسی آقا ناصر میکنی؟ جاسوسی چیه؟ من کشتی میگیرم، نه عروسه که تامین آقا ناصر شما. حساب تو رم میرسم، حساب همه تونه میرسم. اینجا دیگه باشگاه نیست، نشونتون میدم. این باشگاه تعطیله، مربی نداره. با چهار تا اون اسمی آدمم تیم درست نمیشه. اجاره هم پرداخت نشده. عمو سلیم مربی ماست. بقیه هم میان، تیم کامله. تو مسابقات هم شرکت میکنی. انتخابی داریم واسه تیم ملی؟ تعطیله. اینجا باتریاش سوخته، صدای سوت خودش هم نمیشنوه. تو مسابقات هم راتون نمیدم. دیگه هم این غلط ها تکرار نشه که بد میبینیم. آقا جمال، شما جای پدرم هستین. این کارا برا زنده نیست. پدر؟ کدوم پدر؟ بریم. من بلدم بی پدر مادره رو سر جاشون بشنم. بریم. باری کلا. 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 باری کلا.
بس دیگه راش همینه. پولامو اینجوری ساختم، مدالم هم اینجوری میسازم. ای گنده گفتی و ما رو سیاه کردی. میرزا دست راستمه، جون خودش واسم عین یه برادره، هر کاری بکنی پشتتم. هرچی آقا میرزا گفت بگین چشم. چشم هر بارتون کردم واسه یه همچین وقتهایی دیگه. آقا جمال شاید چند تا دیگه بخواییم. بگین چشم. چشم. اینجا نشین، برو دفترات را سریز کن، به جون بکن. میرزا راشو بلدی، خواستم یادت دادم. قالو بکن. چرا من بعد از پیشمان بترسم؟ بچه ای نمیفهمی، ما از مربیش میترسیم. اون قدم که فکر میکنین گنده نیست، خودم رو دوشک میزنمش زمین. اگه اون تو رو زد چی؟ بشا بسه من قیافه نگیر بچه، خوب گوشاتو واکن، تو باید قهرمان بشی، فهمیدی؟ اونا مزاحمن، اون مرتیکه و جوجه هاش. الو آقا میزا، الان وقتشه، زاغول تناست. مادم بیا. باشه
حالا دیگه آقا جمال از این کارام میکنه. صبح میرم سر وقتش. میگه اومده بود التماس ردش کردم. اون منتظر درگیریه. تمرین که شروع بشه بهترین جواب. اینو باید خودش بگه. قرار بود بعد از مسابقات قهرمانی کشور که سالن خدا بیامرزم تمام میشه با امام سلیم خدمت برسیم. الان وقتی این حرفو نیست. میدونم خانمم راضی بود. چند بار صحبتشو کرده بودیم. برها سالش که تموم شد عروسی رو میگیریم. ولی خطبه عقد و مسجد ثوابم داره. سلیم گفت کار تو بوده بچه ها رو جمع کردی. من نگران شما بودم. معذرت میخوام از حرفایی که تو این مدت زدم. خیلی ناراحتتون کردم. نه حق با تو بود دخترم. من زیادی چقدر شبیه مادرت شدی. فاطمه دخترم بیا اینجا میخوام باهات حرف بزنم. میخوای با پژمان عروسی کنی؟ آقا جمالم ازت برای پسرش ناصر خواستگاری کرده. آقا جون پژمان جوونه، قرص و محکمیه. خودت میدونی تصمیم با خودته. مادرم همیشه از پژمان خوب میگفت. بله اگه شما اجازه بدی. مادرت هم راضیه. انشالله خوشبخت میشین. آقا جون اجازه بدی براش سوپ ببرم. ببر ببر. سلام علیکم. مخلصی. سلام جوون. خوش آمدی. چاکری. سلیم. جوون.
بچه ها تو فرم درست میشه سلی، همه چی درست میشه. مریضتون آمدن. متشکرم. بفرمایید. حالش چطوره دکتر؟ باید جواب آزمایشاتو ببینیم. متشکر. خواهش میکنم. پدر چطوره؟ خانم نفر بعدی رو بگیم بیان تو. چیزی نیست. سلام علیکم. بفرمایید. قابل شما رو نداره. بر منه. گوبلن که تموم شد اینو گرفتم. اون گرمکارتون دیگه خیلی کهنه است. دخترم. آقا جون از باشگاه چه خبر؟ بچه ها خوب تمرین میکنن، ولی من زیاد تو فرم نیستم. باید خودم آماده کنم. بچه ها حتما باید برای تیم ملی انتخاب بشن، وگرنه باشگاه تعطیل میشه. ممکن اذیتتون کنم؟ منم که کار دیگه ای بلد نیستم. میشم بابا سرخونه؟ انشالله حتما موفق میشین. همیشه هم سرور خونه هستی. درجه یک. با این دستگاه همونطور که میدونین میتونین کلیه کارهای حسابداری و بایگانی و دفترداریتون رو انجام بدین. بله دیگه احتیاجی نیست که حقوق حسابدار، دفتردار و امثال هم پرداخت کنین. و عرض کنم خدمت شما که از سرعت و کیفیت بالاتری برخوردار خواهیم. چی میخوای؟ من این نمیلی کار دارم. کارم واجبه، خواستم. شما کار دارم در زن روی بسه واجبه. گفتم ترتیب کارو بده یه فکری واسط میکنم. من خواستی اینجا من هستم. واسر دیگه کسی جلوش نیست، ولی باش کارا تیز دادم.
حاج محسن. خیالاته. حرف خودت بود. نتونستی. پسر با این فرق میکنه. کسی که واسم فایده نکنه به دردم نمیخوره. تو هم واسم فایده نکردی. بعد از 20 سال این حرفا حق نیست. اولش با هم یه جا بودیم. حالا شما کجا و ما کجا؟ از اولش تنها بودم. جور بزو نداشتی که پخی باشی. بزن به چاک. میزایی خسروی. راست میگرده پول میگیره روشم زیاده. از این اول پولش بگیر. دقل صد رنگه. باره اونجای که عرب نهی بندازه. بندازینش بیرون مرتی کرو. از شما مزید خوب شما ادامه بدید. من عرض میکردم که اللهم صل علی محمد و آل محمد. بفرمید. این مال تو، اینم مال تو، اینم مال تو، اینم میگه، اینم مال عمو سلیم. از همه تون ممنونم که به هر صورت در غیاب من باشگاهو سرپا نگه داشتین. چیزی به مسابقات نمونده، باید تمرینات فشرده ادامه پیدا کنید. یلا، برو بلده خواهم، شد برو، بیه بلده، برو خونه برو برو برنده امسال نیز همچون سالهای گذشته مسابقات سراسری کشتی در رشته های آزاد و فرنگی برای انتخاب اعضای تیم ملی کشتی کشورمان برگزار می گردد. آقا جون تو مسابقات چجوری شرکت می کنی؟ همونطور که قبلا شرکت می کردیم. نه، منظورم اینه که فاطمه برای پژمانم یه فکری میکنی؟ کشتی آزاد تا گرفتن و کشتی بازدن مجاز است. در نتیجه این امر شیوه های تاکتیکی و فنی متنوع‌تر می شود. مقصد نهایی باز همان است، یعنی باید هر دو شانه حریف را به زمین رساند. کشتی آذربایجان. در این کشتی لباس گرفتن و کشتی پا زدن مجاز است. هر کسی که هر دو شانه حریف را به زمین برساند فرض کرده است.
کشتی کازاخی. کشتی گیرها کمر یکدیگر را فشار داده و میخواهند همدیگر را زمین بزنند. فاتح به علامت برتری و تفوق خود از روی سر حریف مغلوب گذشت. کشتی گرجی. این نوع کشتی با حرارت و زیباست. کشتیگیرها حق دارن لباس یکدیگر را بگیرند. در اینجا هم فاتح کسی است که هر دو شانه ی حریف خود را به زمین برساند. در اینجا شاهد کشتی های جهان پهلوان تختی با قهرمانان قدر جهان هستی. تختی زیر یک خم را در اختیار دارد و با قدرت میتاباند. در اینجا حریف خود را به خاک برده است. حالا میخواهد پا را در سگک فرو برد. پرتلاش حریف فرار میکند. در سن 36 سالگی جهان پهلوان به خوبی حریفان خود را مهار میکند. چنین کشتی تنها از غیرت و تعصب ذاتی او سرچشمه میگیرد. دست زیر که زیر یک خم، اما تختی مجال نمیده. زیر یک خم از تختی حریف سعی میکند از دست او فرار کند، اما جهان پهلوان با قدرت او را به داخل تشک میکشد. همچنان پرتلاش. در اینجا حریف در خاک است. توجه کنید و حالا یک بارانداز زیبا. چشم چشم، ولی همشون تو باشگان الان دارن تمرین میکنن. بنده بی تقصیرم، خودتون فرمودین باش صحبت کردین. میخوام باشگاه بماله، اصلا انگار نبوده. شما شاهد بودین، هر چی خواستم باهاشون را بیام این کار را نکردن. جون ناصرم، این کار رو خوب انجام بدین، نفری یه آپارتمان پهلوم دارین. نفری یه آپارتمان. آره آره جدی میگم. گفتم جون ناصرم حلال زاده از شازده خودشون. شما چه بل نمی کنی؟ میرزا با دعوا رفته، اکبرش مریضه، شما هم هیچ. بیا اینم شازده پسر. میخوام باهاتون جدی صحبت کنم. من دیگه روم نمیشه تو صورت مردم نگاه کنم. علی حریف تمرینیم رفته. گنده تر از دهانت حرف میزنی. همه اینا واسه خاطر توه. نداشتمت راحت بودم. واسه خاطر من؟ شما 20 ساله میخوای حاج محسن ذلیل کنی. همیشه چی میگفتی؟ به نوکری بگیرمش. واسه خاطر من؟ من دیگه نیستم. نمیام. من مردم از این غلط ها بکن. بچه هست، بچه هست، شما کارو بکنیم. آقا جمال، بچه ها، ما نه، نقد میخوام. اگه تو اسم شما رو نیوردی. چقدر گفتن؟ صد تومن. صد تومن. اسمشو حالا، بقیهشو بعد. اگه نشد دوبلش ازتون تو میگیرم. آقای گل بربر خیلی ممنون. ایشالله سلام بچه ها. حال چطور؟ حال چطور؟ مخلص شما، بربر شما، خیلی ممنون. خیلی ممنون. خدا
سلام. چطوری؟ سلام. اینجا چی کار میکنی؟ تلفن زدم بابا حالش خوب نیست. من میرم بیمارستان، تو هم باید بری بابا رو بیاری. آخه بچه ها منتظرن. من زودتر میرم بیمارستان. خیلی خوب، منم میام. کی میان؟ سلام. سلام. چی شده؟ سلام. جریان چیه؟ مختاری نیومده. مختاری نیومده. میدونیم پژمان آماده نیست، ولی بهتره هممون توی مسابقات شرکت کنیم. شرکت آقا پشمان هستن؟ آقا پشمان؟ نه. شما؟ من طاهره عرفانی، نامزد محمود مختاری دوست آقا پشمان هستم. میبخشید خانم به جا نیاوردم. بفرمایید، تو خیلی خوش آمدید. بفرمایید. بفرمایید. فینال مسابقات انتخابی تیم ملی کشتی آزاد ایران در حضور دلاوران برخواسته مازندران، کرمانشاه، تهران برگزار می شود. 168 کشتیگیر مدعی و جویای نام از سراسر ایران
برای راهیابی و پوشیدن لباس تیم ملی مسابقات فشرده و گرمی را انجام می‌دهند. مسابقات جهانی امسال قرار است به طریقه یک‌هفته‌ای انجام شود. ظهور جوانان خلاق و شایسته ایرانی که فنون بیگ و اسیر کشتی آزاد را به معرض نمایش گذاشتند نشان داد که چنته کشتی ما هرگز خالی نخواهد شد. در اینجا باید از تمام مربیان زحمتکش که برای بارور شدن نهال کشتی ایران رنج‌ها و مرارت‌های زیادی متحمل شدند تشکر و قدردانی کنم. نیومدم؟ نه خیر، نیومدم. دیشب چی؟ نه بابا، پول گرفتم پدر سوخت ها، پول گرفتم پدر سگا. اگه زابوله رو نمیزدی حاج محسن نمیومد، همه ول میکردن، خودت کردی پدر سوخت. تو هم با اونو ساختی، تقصیر خودت بود. اونا هم پولا رو گرفتن و دیدن با میرزا چجور تا کردی. دیدار نهایی وزن 74 کیلوگرم پژمان خداداد با پیران آبی در برابر ناصر جمالی قرار گرفته. این کشتی در حضور 12,000 تماشاچی علاقه‌مند و مشتاق انجام میشه. لحظات اول ناصر موفق میشه با گرفتن زیر خم حریف رو خاک کنه. میاد برای مایه کنده فتیل پیچ، این کارو کلاسه انجام میده و یک بارگی حریف رو به پل میبره و دو نمره به دست میاره. البته خدمت عرض کنم که پژمان از ناحیه کت به سختی آسیب دیده و قادر نیست تمام کیفیت خوش در مقابل حریف انجام بده. حالا زیر یک خم ناصر بلافاصله تبدیل به دو خم میکنه و یک بار یه پژمان رو به خطر میده. چهره نگران مربی پژمان هم میبینیم در حالت سرپا. یک بار دیگه میشینه دور برای گرفتن زیر دو خم. خیمه سنگین از پژمان حالا کم کم مسکری میکنه، پا رو به عقب پرتاب میکنه، سعی میکنه ناصر به جلو بره. تنها یک دقیقه به پایان این مبارزه وقت داریم. ثانیه‌ها به سرعت سپری میشن. یک بار دیگه حالا رو زیر دو خم ناصر پژمان موفق میشه از جلو کنده حریف بالا بیاره و دو نمره به دست بیاره. در حالت سرپا یک بار دیگه مایه سرزی بغل از پژمان موفق میشه با زیر دو خم با مایه کنده افراد حریف به خطر بندازه. آفرین به پژمان که واقعا از جون مایه گذاشته. یک بار دیگه حالا از طرف مخالف موفق میشه کنده بارو رو بالا بکشه. در کنار منطقه قربز تشک در حالی که تنها 14 ثانیه به پایان وقت داریم حساب کشتی 7-8 میشه. در منطقه قرمز تشک سر گردن رو بغل میکنه برای مایه فیتو. دل شیر میخواد کشتی کنی این کار رو در این لحظه انجام میده. حالا انجام میده و موفق میشه دو نمره دیگه به دست بیاره در حالی که زنگ پایان مسابقه به صدا در میاد و موفق میشه پژمان به حساب 9-8 حریف رو شکست بده و در وزن 74 کیلوگرم به مقام اول نائب بشه. سلام. سلام، بفرمایید.